سلام دوستان، در این پادکست قراره به سراغ زندگی نامه یکی از فیلسوفان برجسته تاریخ ایران و اسلام، یعنی شیخ اشراق بریم که این ویدیو رو با هم شروع کنیم. شهاب الدین یحیی ابن حبش ابن امیرک ابوالفتوح سهروردی، ملقب به شهاب الدین سهروردی، معروف به شیخ اشراق، شیخ مقتول و شیخ شهید، فیلسوف نامدار ایرانی، اهل شهر سهروورد زنجانه. وی از بزرگترین فلاسفه تاریخ ایرانه که حکمت خسروانی ایران باستان رو احیا کرد. وی در اصول فقه و فقه هم ید طولایی داشت و شاعر هم بود. همچنین شیخ اشراق بنیانگذار فلسفه اشراقیه که تونست در مقابل فلسفه ارسطویی یا مشائی که در اون زمان فلسفه حاکم در جامعه اسلام بود عرض اندام کنه. شهاب الدین سهروردی در سال 549 هجری قمری در دهکده سهروورد زنجان متولد شد. وی تحصیلات مقدماتی رو که شامل حکمت، منطق و اصول فقه بود رو نزد مجد الدین جیلی استاد فخر رازی در مراغع آموخت و در علوم حکمتی و فلسفه سرآمد شد و با ذکاوت ذهن و نیکندیشی که داشت تونست بر بسیاری از علوم مطلع بشه. سهروردی سپس به اصفهان که در اون زمان مهمترین مرکز علمی و فکری در سراسر ایران بود رفت و تحصیلات سوری خود رو در محضر زهیرالدین قاری به نهایت رسوند. در گزارش ها ذکر شده که یکی از همدرسان وی فخرالدین رازی بود که از بزرگترین مخالفان فلسفه بود. اما زمانی که بعد از مرگ سهروردی نسخه ای از کتاب تلویحات وی رو به اون دادند، اون رو بوسید و به یاد همدرس قدیمیش در مراغع اشک ریخت. اگه تا اینجای پادکست رو دوست داشتید، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. سهروردی پس از پایان تحصیلات رسمی به سفر در داخل ایران پرداخت و از بسیاری از مشایخ تصوف دیدن کرد. در واقع در همین دوره بود که سهروردی شیفته راه تصوف شد و دوره‌های درازی رو به اعتکاف، عبادت و تفکر گذروند. وی همچنین سفرهاش رو گسترش داد و به آناتولی و شامات رسید و چنان که از گزارش‌ها ذکر شده، مناظر شام در سوریه کنونی اون رو بسیار مجذوب خود کرد. در یکی از سفرها از دمشق به حلب رفت و در اونجا با ملک ظاهر پسر صلاح الدین ایوبی دیدار کرد که پادکست زندگی نامه صلاح الدین هم در کانال هست و اگه دوست داشتید میتونید اون رو بشنوید. ملک ظاهر که محبت شدیدی نسبت به صوفیان و دانشمندان داشت، مجذوب این حکیم جوان ایرانی شد و از وی خواست که در دربار وی موندگار بشه. سهروردی هم که عشق شدیدی نسبت به مناظر اون دیار داشت، شادمانه پیشنهاد ملک ظاهر رو پذیرفت و در دربار اون موند. در همین شهر حلب بود که وی کار بزرگ خود یعنی حکمت الاشراق رو به پایان رسوند. اما سخن گفتن‌های بی‌پرده و بی‌احتیاط بودن وی در بیان اعتقادات درونی در برابر همگان و زیرکی و هوشمندی فراوان وی که سبب اون می‌شد که با هر کس که بحث کنه بر اون پیروز بشه و همچنین استادی وی در فلسفه و تصوف از عواملی بود که دشمنان فراوانی مخصوصاً از میان علمای قشری برای سهروردی فراهم کرد. سرانجام به دستاویز اون که وی سخنانی برخلاف اصول دین میگه، از ملک ظاهر خواستند که اون رو به قتل برسونه و چون وی از اجابت خواسته اونها خودداری کرد، به صلاح الدین ایوبی شکایت کردند. متعصبان وی رو به الحاد متهم کردند و علمای حلب خون اون رو مباح شمردند. صلاح الدین که به تازگی سوریه را از دست صلیبیان بیرون آورده بود و برای حفظ اعتبار خود به تأیید علمای دین احتیاج داشت، ناچار در برابر خواست اونها تسلیم شد. به همین دلیل پسرش ملک ظاهر تحت فشار قرار گرفت و ناگزیر سهروردی را در 5 رجب 587 به زندان افکند و شیخ همونجا از دنیا رفت. وی در هنگام مرگ 38 سال داشت و مزارش در مسجد امام سهروردی در شهر حلبه. علت مستقیم وفات وی معلوم نیست، البته مشهور اونه که سهروردی رو در پوست الاغی مرده سوزاندند.
سهروردی در عین کنارگیری از خلق و خلوتگزینی اهل بحث و مناظره و جدل بود و شاید اگر این میل در اون نبود ناگزیر از افشای سر ربوبیت نمی شد و تعصب علمای دین رو بر نمی انگیخت و جان خود رو بر سر این کار قرار نمی داد. شیخ اشراق در منطق دیدگاه های نو عرضه کرده که در منطق فلسفه مشا به چشم نمی خوره. وی از این دیدگاه ها با عنوان قواعد اشراقی در منطق یاد می کنه. هرچند بخش هایی از مباحث منطق فلسفی مشا را هم پذیرفته و اونها را در منطق خود به ویژه قسمت اول کتاب حکمت الاشراق جای داده. شیخ اشراق در آغاز هر یک از کتاب های المطارحات، التلویحات، اللمحات و حکمت الاشراق به منطق پرداخته. وی در سه کتاب اول مباحث منطقی را به شیوه روش مشایی مطرح کرده، با این تفاوت که در منطق المطارحات مباحث تفصیل بیشتری داشته و جنبه تاریخی هم داره. سهروردی کسی بود که مکتب فلسفی اشراق رو به وجود آورد که بعد از مرگش وسعت یافت. وی نظریه خود رو در اواخر قرن ششم و اوایل قرن هفتم ارائه کرد. سهروردی رو رهبر افلاطونیان جهان اسلام لقب دادند. وی خود فلسفهش رو حکمت اشراق نامیده بود که به معنای درخشندگی و برآمدن آفتابه، اما این تفکر فلسفه خاص افلاطونی نیست و در اون آرای افلاطون، ارسطو، نو افلاطونیان، زرتشت، هرمس و آرای نخستین صوفیان مسلمان هم در هم آمیخته شده. مکتب سهروردی هم فلسفه هست و هم نیست. فلسفه هست از این جهت که به عقل اعتقاد داره، اما عقل رو تنها مرجع شناخت نمیدونه. فلسفه سهروردی همچنین عرفان محسوب میشه از این نظر که کشف و شهود و فلسفه اشراق رو شریفترین و بلند مرتبه ترین مرحله شناخت میدونه. کتاب حکمت الاشراق مهمترین اثر فلسفی سهروردی در واقع به نظریه ابن سینا برای تأسیس حکمت مشرقی جامعه عمل پوشوند. وی رو زنده کننده عرفان آریایی و پدید آورنده حکمت خسروانی میدونن. ممنونم که تا پایان این پادکست همراه من بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. ضمناً ما هر شب پادکست جدید داریم، پس اگه علاقه مندید از انتشار پادکست های جدید ما با خبر بشید، علامت نوتیفیکیشن یا همون زنگوله رو حتما فعال کنید که به محض انتشار پادکست جدید ازش با خبر بشید. همچنین یادتون نره که ویدیو رو برای دوستانتون به اشتراک بذارید که این کارتون باعث رشد و بزرگتر شدن خانواده کوچیکمون میشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.